8 دی ماه 1403 بود که مسابقه‌ای توسط وزارت راه و شهرسازی منتشر شد در جزیره ابو موسی. موضوع مسابقه طراحی 120 تا 150 واحد مسکونی حمایتی بود به همراه فضاهای خدماتی و پشتیبانی از جمله فضاهای فروشگاهی، اداری، نمازخونه و همچنین یک منبع آبی که باید برای اون مجموعه طراحی میشد. از اونجایی که زندگی در این جغرافیا بسیار سخت و طاقت فرساه، ما تصمیم گرفتیم که مسئله‌مون رو ببریم به این سمت که نگاه تازه‌ای به اقلیم منطقه داشته باشیم و بتونیم از این طریق الگو و مدل جدیدی برای زندگی، مسکن در منطقه جنوبی و اقلیم جنوبی ایران طراحی بکنیم. استراتژی که در واقع اتخاذ کردیم منوط به 2 پارامتر خیلی مهم بود. یکی باد و دیگری سایه که به معنایی میشه ارتباط بین فضاهای پر و خالی. نسبت پر و خالی در پروژه ما در 2 مقیاس بررسی شد. یکی در مقیاس خرد و دیگری کلان. ما در مقیاس خرد پرها و خالیهامون رو به گونه متفاوتی طراحی کردیم. در واقع پرهامون مدول‌هایی بودند که با توجه به اینکه ما قرار بود یک مسکن حمایتی و یک مسکن ارزان قیمت طراحی بکنیم، این پرهامون رو دیدیم و بخش خالی‌ها حیاط‌ها و تراس‌هایی بودند که در 2 سر پروژه طراحی شدند. به واسطه این حیاط‌ها و تراس‌هایی که در 2 سر این مدول‌ها طراحی شدند، اینها تبدیل شدند به مفاصلی که میتونه پروژه رشد پیدا بکنه و به واسطه این مفصل‌ها تکثیر بشه و پروژه ما رو نهایتاً در مقیاس کلان شکل بده. با گسترش این مدول‌ها و در کنار هم قرار گرفتن اونها در مقیاس کلان پروژه، یک استراتژی خطی برای طراحی پروژه‌مون تولید کردیم. همچنین از کنار هم قرار گرفتن این لاین‌های مسکونی فضاهای خالی بینش تعریف شد که میتونست در موقعیت‌های مختلف نسبت‌های مختلفی پیدا بکنه. یعنی در قسمت‌های فاصله بین این بلوک‌ها خیلی کم میشه، به هم فشرده میشه، ماهیت کوچه به خودش میگیره. در جای این بلوک‌ها اصلا فاصله میگیرن، ماهیت حیاطگونه به خودش میگیره و ما فضاهای خالی در واقع پروژه رو اسمشو گذاشتیم کوچه حیاط. تبدیل شدن کوچه‌ها به حیاط‌ها و بالعکس و به عبارتی ورود و دعوت باد به فضای داخلی پروژه. بعد از اینکه این 2 مقیاس رو ما بررسی کردیم، از برهم نهی این 2 لایه پرخالی در 2 مقیاس روی هم تونستیم که به مسئله باد و سایه تا حدی پاسخ بدیم و آسایش دمایی رو برای اون فضا و پروژه‌مون به ایجاد بکنیم. یکی از نیازهای پروژه طراحی یک فضای عمومی، تفرجگاه یا استراحتگاه برای ساکنین بود. به عبارتی حضور مردم در پروژه. این یعنی حذف اتومبیل از مجموعه پروژه. ما 2 راهکار رو میتونستیم توی این مسیر باش مواجه بشیم. یکی این که پروژه رو ببریم بالا، یک پیلوتی داشته باشیم که بتونیم از اون برای پارکینگ هامون یا فضاهای دیگری استفاده بکنیم که ما این استراتژی رو انتخاب نکردیم و پروژه رو روی زمین قرار دادیم و اتومبیل ها رو از پروژه حذف کردیم و پارکینگ رو در ضلع شرقی پروژه سامان دادیم. ضلع شرقی پروژه نقطه اتصال به زمین همسایه بود که ما آینده نامعلومی رو برای اون زمین داریم. برای ما به این واسطه پروژه رو از زمین همسایه یا از زمین شرقی با یک فاصله قرار دادیم و زمین شمالی امتداد مسیر حرکتی بودش که اتومبیل‌های وارد شده به پروژه از زمین خارج میشن. این صفحه پابلیک اسپیس ویژگی‌های مختلفی برای پروژه ما به همراه داشت. یکی از ویژگی‌هاش این بود که از اونجایی که ما می‌خواستیم تمام بلوک‌ها به هم دیگه متصل بشن، نیاز داشتیم به طراحی یک پابلیک اسپیس خطی که بتونه همه اینا رو در کنار همدیگه قرار بده. از ویژگی‌های این
این صفحه میشه به این اشاره کرد که اولا کل مجموعه رو به دو بخش تقسیم میکنه و این تقسیم کردن به دو بخش کمک میکنه به زونبندی بهتر پروژه و در آدرس دهی کمک بکنه به افراد و همچنین در مرحله بندی ساخت و ساز پروژه. همچنین این صفحه تمام واحدها رو در واقع به هم دیگه متصل میکنه و تمامی ارتباطات عمودی و افقی پروژه رو در داخل خودش حل میکنه. به عبارتی با حذف باکس پله به عنوان یک عنصر استاندارد شده همیشگی در پروژه ها، حرکت پیاده و حرکت انسان رو از درون اون باکس ها میکشه داخل خود فضای پروژه و روی این بدنه ها در واقع آدما حرکت میکنن. ارتباط بین همکف و طبقه اول و طبقه اول با بام و همچنین تمام ارتباطات افقی در لول اول از طریق صفحه پابلیک اسپیس اتفاق میفته. این پابلیک اسپیس خطی در مرکز عریض و پهنه و هر چقدر که به اطراف میره، هر چقدر به سمت کوچه ها و حیات ها حرکت میکنه، لاغر و نحیف میشه و تبدیل میشه به دسترسی های نیمه خصوصی و به عبارتی کوچه هایی برای دسترسی به اون واحد ها. همچنین این صفحه به واسطه این که در تراز اول وجود داره و طراحی شده به عنوان یک سقف برای فضای زیرین خودش عمل میکنه و در واقع زیرش تبدیل میشه به یک پابلیک اسپیس سرپوشیده و سعی میکنه از این طریق و ایجاد سایه در پروژه در کنار باد زیست پذیر بکنه اون بخش رو. وقتی داخل این کوچه و حیات ها داریم حرکت میکنیم به واسطه اختلاف سطحی که بین زمین و طبقه همکف پروژه وجود داره، خب دید به داخل وجود نداره، در حالی که از داخل پروژه میشه بیرونی دید ولی از بیرون به داخل این اتفاق وجود نداره. خود صفحه پابلیک اسپیس هم مثل صفحه زمین اختلاف ارتفاع داره با کف طبقه اول و این خودش باز باعث شده که صفحه پابلیک اسپیس در تراز پایینتری باشه و دید و اشرافیت در اون طبقه هم اتفاق نیفته. همچنین نوع پنجره گذاریمون، بازشوهامون، ورودیهامون سعی شد به گونه‌ای اتفاق بیفته که هیچ دو پنجره‌ای روبروی هم حتی با فاصله نزدیک به هم نباشه. نه تنها تمام اشرافیت و حریم‌هایی که مورد نیاز بود برای واحدهای مسکونی تامین بشه، بلکه نوع حفره‌گذاری روی بدنه‌ها چه به لحاظ بازشو پنجره و چه به لحاظ بازشوهایی که روی پوسته پروژه است برای جریان هوا کمک بکنه به ایجاد کوران هوا و به نوعی میشه گفتش ما از طریق خنک کردن فضاهای این بیتوین و میانی بود خواستیم پروژه رو خنک کنیم، نه به واسطه اینکه اون بادها رو مستقیم بیاریم داخل خونه، چون به نظر اون میرسید که شاید کار نکنه. انگار ما سه لایه داریم، لایه بیرون که خیلی داغه، لایه این بیتوین یا میانی که به واسطه این حفره ها و سایه ها و جریان باد تا حد زیادی قابل زیست شده و دماش اومده پایین، و لایه اینتریور که چسبیده به این فضاهای نیمه باز و داره از هوای داخل اونا تغذیه میکنه. یکی از مواردی که توی طراحی پلان بهش توجه کردیم این بود که یک مدول طراحی کردیم در ابتدا و با گسترش اون مدول تونستیم به تیپ‌های مختلفی برسیم. ما 4 تیپ پلن داریم در 2 مدول، 2 خواب، 3 خواب، 4 خواب و 5 خواب. استراتژی در واقع پلان‌ها به شکلی بود که پلان‌های کشیده‌ای، عرض تمام این تیپ‌ها با هم دیگه برابره اما در طول متفاوتن و ورودی واحدها تقریباً از میانه هر پلان اتفاق میفته. یعنی بعد از تعریف یک ورودی برای هر واحد که با چند تا پله از محیط بیرون جدا میشه، یک فضای ورودی رو تعریف میکنه، میایم داخل، عمومی و خصوصی از همینجا جدا میشن. تراس هایی که ما در دو طرف هر کدوم از این بخش ها قرار دادیم. به عبارتی اتاق خواب ها حتی لازم ندارن که پنجره هایی به بیرون داشته باشند. اتاق خواب ها به واسطه اینکه تراس دارند، یعنی یک تراس سرتاسری در انتها اتاق خواب ها رو به هم متصل میکنه، ما میتونستیم تنها نور رو از درون اون فضای این بیتوین بگیریم و به عبارتی تعداد پنجره ها رو توی پروژه‌مون به حداقل برسونیم، اما بازشوهای زیادی داشته باشیم که جریان هوا و نور غیر مستقیم رو به داخل پروژه ما بکشه. توی طبقه بالا هم حتی ورودی واحدها به گونه‌ای بود که باز با گذاشتن پله‌هایی در ورودی حتی اون صفحه پابلیک اسپیس رو از پروژه جدا کردیم، بین اون کوچه‌هایی که طراحی شده بود
و فضای ورودی و اینتریور یه سری مفاصلی رو قرار بدیم که این سلسله مراتب فضایی رو برای ورود به هر کدوم از این واحدها بتونه سازماندهی بکنه. پروژه چند عملکرد مختلف داخل خودش بود. خب اصلی ترینش فضای مسکونی بود، ولی بخشای دیگه‌ای هم باید طراحی میشد، مثل فروشگاه، فضای نمازخونه، فضای پشتیبانی، منبع آب، بخش اداری و داستان‌های از این دست. از اونجایی که با این فضاها میبایست بیرون از پروژه هم سرویس بده، کلیه این فضاها یعنی نمازخونه، منبع آب و اداری، فضای فروشگاهی رو به عنوان یکی از بازوهای پروژه در نظر گرفتیم که ورودی پروژه هم از کنار این بخش تعریف میشه. یعنی نمازخونه‌ای که کاملا به بیرون سرویس میده، منبع آب و فضای اداری که در کنار اون قرار داره و از بیرون قابل دسترسیه، و در انتها بخش فروشگاهی که مرز بین درون پروژه و بیرون رو شکل میده. هم از بیرون میشه اومد داخلش خرید انجام داد و هم کسایی که ساکنین پروژه هستن بدون اینکه از مجموعه خارج شن میتونن بیان داخل این فروشگاه خرید بکنن و بیرون برن. همچنین یک فضای عمومی چند عملکردی رو برای پروژه در نظر گرفتیم که در امتداد صفحه پابلیک اسپیسمون تعریف شد. رویدادهایی که میتونست اونجا شکل بگیره، چه جمع شدن آدم‌ها، برگزاری یک ایونت یا مراسم، دیدن فیلم، فضای بازی کودکان و اتفاقاتی از این دست در واقع میتونست اونجا سازماندهی بشه. این فضا هم به نوعی هم رابطه بین درون و بیرون بود و هم به واسطه اینکه فضای نیمه باز یا نیمه بسته بود، این آسایش دمایی رو برای افراد ایجاد میکرد که بتونن داخل پابلیک اسپیس باشن اما کمی با آرامش بیشتری بتونن توی این فضاها حضور داشته باشن. در یک جمله، پروژه باید انقدر فشرده می بود که سایه تولید کنه و انقدر گشوده که جریان هوا رو درون خودش برقرار کنه و مدام بین حالت گشوده و فشرده در نوسان باشه و بازی کنه.